السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادران و خواهران معزز، احکام جنازه درس دوم. موضوع درس امروز ما و شما چند نوع شهید است. پیش از او که ایره خلاص کنیم، یک چند سوال است که ایره جواب میتیم راجع به می مرگ و مردن و قبر و تدفین است. بعد انشاءالله پیش میریم. اول خب برادران و خواهر عزیز، کل نفس ذائقه الموت، هر نفس چشنده مرگ است. این یقین داشته باشیم. کوشش کنین برادران و خواهر عزیز مرگتان زیاد یاد کنین. واقعا هم که ما شما غرق دنیا هستیم، واقعا هم که غرق دنیا هستیم. اگر ما شما میار ببینیم چقدر مردم هست که نماز صبحشون قضا میشه، چقدر مردم هست که هیچ نماز نمیخونه، چقدر مردم هست که قرآن تلاوت نمیکنه، چقدر مردم هست که حتی در رمضان روزه نمیخوره، چقدر مردم هست که فحاشی رو تدریج میکنه، چقدر مردم هست که قوم پرستی و جاسوسی و چیز میکنه، چقدر مردم هست که غیبت میکنه. اگر ببینین سر تا سر ما شما گناستیم، اگر الله سبحانه و تعالی سر ما شما رحم نکنه، واقعا هم که تباستیم ما شما. سوال اولشان گفته در هنگام مرگ پیشانی که عرق میکنه. سوال اول، هر کسی که در هنگام مرگ جبین یا پیشانیش عرق کنه، ای هم یکی از علامات خاتمه به خیرش است. که یعنی الله به خاطر که یکی از صحابه پیشانیش عرق کرد، دیگه صحابه گفت ما از رسول الله هم شنیدیم کسی که در هنگام مرگ اگر مؤمن باشه پیشانیش عرق میکنه، این علامه مؤمن است. سبحان الله، کسی که تو شده انشالله این علامه مؤمن به هیچ است. سوال دوم، اگر در رمضان یا شب جمعه وفات کنی، میگه علما میگه تمام گناهانت بخشیده میشه و راستن دیگه در جنت میری. الجواب، برادران و خواهران عزیز، به می خاطر کسی که عقیده اهل سنت و الجماعت از قرآن و سنت نفهمه، اگر عالم باشه هر کس باشه در بسیار زیاد خطاهای زیاد میکنه. حالا ببینین، ما برای شما گفتم او روزم اوت یک قماندان بود که چند صد نفر کشته بود. او در شب 27 رمضان در راه مسجد مرد. آیا الله سبحانه و تعالی او را میبخشه تمام گناهش؟ نه خیر. یک نفر تمام عمر ظلم میکنه، نمرای مردم میگیره، مردم میکشه، به قتل میرسه. زن نکاح شدگی یک کسی که مقبول بوده در وقت قماندانا گرفتهش نکاح کرده، اینمی نفرم بعض اوقات در شب جمعه مرده، در روز جمعه مرده، در رمضان مرده. آیا الله میبخشه؟ نه خیر. این حدیث است که میگه در شب جمعه کسی که وفات کنه عذاب نیست. او حدیث تو مورا میده که یعنی دمو شب عذاب نیست، امو شب یک تخفیف برش میته. دیگه سوال جواب است. این حدیث هم ضعیف است. امو حدیث هم بعض علما زیادش گفته که ضعیف است. بنون این عقیده را نداشته باشین. اگر این عقیده را داشته باشین که تیسویای گپزه یا که یهودیا، این را بر شما یک پروپاگاند جور میکنه. میگه الله نعوذ بالله عدالت نداره. نعوذ بالله. بعضی چیزاست که ما شما عدالت الله را زیر سوال میبریم. بنان نخیر. خود خلاصه فتوی است که با الله این مهم نیست که در کدام شب میمیری، شب جمعه میمیری، رمضان میمیری، در روز 27 میمیری، شب لیلت القدر میمیری، شب عید میمیری. با الله این مهم است که در کدام حالت میمیری، یعنی با کدام عقیده میمیری. مثل یک نفر به طرف زنا روان است، با طرف زبان شب جمعه است، این بمیره، آیا الله را جنت میته؟ نه خیر. عقیده از این خراب بوده. یا یک نفر جادوگر است، عقیدهش خراب است، مکمل عقیدش خراب است، ولو که در روز رمضان بمره، آیا الله را میبخشه؟ نه خیر. این چیز گمان نکنین. بعضی چیزاست که واقعا در عقیده شما مشکل پیدا میکنه. منان برادران و خواهران عزیز، شما از این درسا بسیار مسائل باید از یاد بگیرین. یک دفعه شما برداشت صحیح از اسلام داشته باشین، شما اسلام میفهمین. بسیار مردم ها برداشت غلط از اسلام داره. می خودش برداشت غلط است که در شب جمعه مردی کل گناهت الله میبخشه. نه خیر. اونمو یک تخفیف میشه برات، او هم حدیثش ضعیف است. سوال سوم، اگر جان کندن سخت باشد آیا گناهگار میباشید؟ الجواب، ببینین برادران و خواهران عزیز، در افغانستان خصوصا افغان ها اینم یک مود دارن که یک کسی که بیچاره جان میکنه و الله ولا چقدر جان کندنش سخت بود. این مولوی هم بود جان کندنش سخت بود. باز یکی دیگه کی در عمر چقدر یاجی خوب هم بود، مگم چی جان کندن بود. باز گلغوتای به شاپیرای بگو، دلاغا خبر میشه، لالاغا خبر میشه، کل قوم پیشتمی مردم گپ میزنن. عجیب است. ما و شما هر چیز میگیم مگم پند نمیگیریم. برادران و خواهران عزیز، جان کندن از کلگی سخت است. ما شما دیروز حدیث خوندیم که بیبی عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها میگه رسول الله ما هیچ وقت نارامتر ندیم از این وقت که وقتی که رحلت میکرد از دنیا. حتی رسول الله
دیگه بنان جان کندن عمومی. مگم بعض اوقات ببینید یک خواننده است، یک خواننده عربی بود، در استیج آمد، فقط یک دقیقه از پیشش نگذاشت که جان داد، اما تو رفت، هیچ جان کندن نفهمید. ای به ایمانو نکور الله بخشیده. یا یک کس ولی الله دوست، الله جان کندنش سخت است، ای به ایمانو نک خدا ناسه ای گناهگار است. یعنی بعضی کس اوقات که جان کندن سخت باشه، ای به گناه مشما تعلق نداره. برادران و خواهران عزیز، این یک رسم رواج است که افغان ها متو دفته و شیشته گرم آمده اینم یک گپ کشتن در دین اضافه ساختن. دیگه بسیار چیزای مشما در دین اضافه ساخته. حالا به می خاطر گروپ های مشما کسایی هستن که انصار سنت، یعنی سنت مشما چی کنیم نصرت بده میشه. کدام سنت های رسول الله که مرده در بین مردم، او را ما شما زنده بسازیم. اینی کار ما شما زیادتر در درس های ما امی کار ما شما میکنیم ان شاء الله الرحمن. این سوالاتتان ان شاء الله حل شد. یعنی جان کندن کس سخت باشه آسان، ای و ای دلالت نداره که جنتی است یا دوزخی است. ای دلالت نداره برازی. جنتی و دوزخی بودنش به اعمال و عقیده یک شخص تعلق داره. حال برادران و خواهران عزیز، چند نوع شهید داریم. بعض روایت ها میگه که 5 نوع شهید است، بعض روایت ها میگه که 7 نوع شهید است. شهید درجه اول او خود که در راه الله سبحانه و تعالی به خاطر اعلای کلمت الله، یعنی خاص به خاطر از اینکه دین الله سبحانه و تعالی در زمین تطبیق شود، او شهید درجه اول است. او نه که به خاطر چند دانه زن بگیره جهاد کرده باشه، یا به خاطر قوم شجاع گفته باشه، یا به خاطر که دشمنی داشته باشه که قوم دیگه شهید، که او شهید گفتن میشه. شهید فقط که اینمی هدفش باشه که صرف به خاطر الله سبحانه تعالی و به خاطر امی کلمه الله که در کروی زمین بره، او شهید درجه اول است که پیش از او که یک قطره خون از او بریزه، فقط الله سبحانه تعالی اعلان میکنه که تمام گناهان از او را بخشید الا دین. اگر قرضدار باشه الله نمیبخشش. چقدر برادرها و خواهران عزیز معامله قرض سخت است. دیگه شهید است که کسی که به اثر طاعون بمره. مثلا بعض روایت ها مثلا میگفته الطاعون شهادت لکل مسلم، رواه بخاری. میگه کسی که در اثر مرض طاعون بمیرد او شهید است. همین کرونا هم کووید 19 هم یک رقم مرض طاعون واره ما شما را ترجمه میکنیم. دیگه شهید برادر و خواهر عزیز بر اثر درد شکم کسی که شهید شود. بعض روایت ها هم از گفته و من مات فی بطن فهو شهید، رواه مسلم. هر کسی که در اثر درد شکم بمیرد شهید است. شهید دیگه درجه دیگه که مرگ در اثر غرق شدن یا زیر آور رفتن است. یعنی کسی که زیر دیوال شوه و یا زیر آب شوه، آب غرقش کنه، این هم شهید است. مگم برادران و خواهران باز از دین غلط فهمی نگیرین. یک دریاست که هیچ سر پاش معلوم نیست، میره یک بچه میگه من از اروپا اومده ما باز هستم، میره غرق میشه. این خودکشی است. این خودکشی کرده. یک جایی که شما آب بازی میکنین، آب بازی سنت است که بگیرین. یک دریایی که کنترلش کرده بتونین، مردم سابقه کشتن نداشته باشه. دونو دریا میتونه که شما مثلا بعضی کسا ببینین دریای کنر بسیار مردم کشته، یک قدر کشته و هیچ سرش معلوم نیست. مگم یک نفر میره در اونجا او بازی میکنه مردم، او خودکشی است، او شهید نیست. احتیاط تکو مثلا او میه سیل میادن بغلان چه مردم بود، اونو شهید گفته میشه. آب غرقشون کرد کشتشونه، اونو شهید گفته میشه. دیگه شهید مرد اگر خانم در ایام نفاس و در اثر زایمان بمیره شهید است. دیگه الله سبحانه و تعالی شهادت و دین را قبول کنه. او واقعا میگه درد بسیار زیاد سخت است. هر خانمی که در حالت زایمان یا فکر کن نو که اشتکش تولد شده مو وفات کرده، او هم شهید است. شهادت از او الله سبحانه و تعالی قبول کنه. اینمی برادران و خواهران عزیز، صرف الله سبحانه و تعالی یک بهانه میکنه. همچنان مردی که برای دفاع از مال، نفس و ناموس که در برابر هجوم قرار میگیرد، او هم شهید است. مثل یک دزد یا کسی میخواد یک سر ناموس از دست برته یا چیز، این فقط شهید است. اگر دفاع میکنه شهید. حتی مال خودم کسی که نگاه میکنه شهید است. مثل یک کسی یک دزد که مال تو بگیره، مگم برادران و خواهران عزیز این حدیث هم یک کمک تشریح کار داره. مثلا شما در راه که یک دوست سر میخورین، یک دوست است که چند نفر از کار دارن، برچه دارن، اگر یه زیاد دستبازی میکنی اون موبایلک نمیتی، باز برادر عزیز در آخرت سوال میشی. به خاطر که ایچ زورتون نمیکشه برادر عزیز، به خاطر یک موبایلت، به خاطر 3000 افغانیت، به خاطر 10000 افغانیت، واقعا دیگه جانت از دست نته، جانت از دست نته. آل برادر و خواهر عزیز، ببینین چندین نوع شهید است که الله سبحانه و تعالی صرف یک بهانه برای ما شما میپاله. صرف
یک بهانه است. سیکو کسی که دولت زایمان وفات میکنه شهید است، کسی که زیر آب میشه شهید است، کسی که در راه کاروبار میره به خاطر کاروبار حلال کنه موتر میزنه شهید است. حال کسی که در طاعون اینمی طاعون اینال هر کسی که در مرض سرطان وفات میکنه این شهید است. سیکو سرطان بسیار خواهران برادرها در سرطان وفات کردن این شهید هستند. این را یقین داشته باشه برادرها و خواهر عزیز که کسایی که زیاد مریض میشه درجه شما را در آخرت الله بلند میسوده. بعضی روایت ها میگه دردی که در این دنیاست یک قطعه از عذاب جهنم است. آل سعی کنید در آخرت یک نفر گناهگار است در آخرت میره در جنت. الله سبحانه و تعالی عادل است، میگه ایره خب کسی که گناه کنه من عذاب میتمش، اینمی را بهانه میبینه میگه اینمی در دنیا که عذاب دادمش فقط عذاب آخرتش پاک شد خلاص شد. دیگه عالم الله سبحانه و تعالی امی کسایی که مریض میشه در مشکلات میباشه، یا پدرش سرطان است یا مادرش در فشار میموره، در آزایمان میموره، در طاعون میموره، در کرونا مرده، تمام از این ان شاء الله الرحمن نظر به احادیث رسول هم در شهادت حساب میکنه میشه. تمام شهیدا هستند که شهیدا او شهید درجه اول کسی است که جهاد فی سبیل الله میکنه، او شهید درجه اول هست، او خب مسئلهش جداست. و دیگه شهید درجه دوم علمای میگن که کسی که به خاطر قرآن و سنت از دفاع قرآن و سنت میمونه این شهید درجه دوم است. به خاطر کسی که در جهاد میکنن او هم به خاطر از اینکه میگه دین الله در زمین نشر شود. کسی که مدافعین قرآن و سنت است، یک نفر یک بدعتی، یک خرافاتی، یک مشرک، یک کسی دیگه این اختار میته یا به شهادت میرسونشه، مثل که بعض علما رو به شهادت رسوندن، واقعا هم که شهیدای درجه دوم است دیگه. بسیار درجه در آخرت که یا بخیزن یا سرشان نباشه یا دستشان نباشه و الله پرسانشان میکنه. بس شهیدا که چی کرده میگه یا الله به خاطر تو، به خاطر دین تو اینو شدم. حتی به مو حالت که شهید میمونه خون آلود، به کدام حالت که میمونه به مو حالت امرای الله سبحانه تعالی ملاقات میکنه. سبحان الله، چقدر خوب که یک کس سر خودم به خاطر دین میته. دیگه الله سبحانه تعالی برادران و خواهران عزیز دعا کنین تمام شما شهادت نصیب کنه. یا الله هر کسی که درس میشنوه و به مردم روان میکنه تمام ما را یا الله به شهادت نصیب کنین. امو شهادت که برای خودت منظور است، امو شهادت که گفتی 70 نفر جهنمی رام یک شهید میتونه که ضمانت شوه. 70 نفر در دروازه جنت استاده شوی، 70 نفر را که میشناسی که جهنمی است مگم عقیده صحیح است، قبر پرست نیست، تعویض پرست نیست، جادوگر نیست، فالبین نیست، این عقیده را نداشت یا که داشت پیغمبرم ضمانت نمیده او ابدی جهنمی میشه. شرک و کفر نکرده باشد، گناهش از زمین تا آسمان هم باشه، 70 نفر الله سبحانه و تعالی به شهید اجازه میده در دروازه جنت استاد شود که یا ضمانت کنه یا شفاعت کنه که داخل جنت شود. سبحان الله، این چقدر درجه بلند است به شهید، چقدر درجه بلند است. دیگه الله سبحانه و تعالی تمام شما را جنت نصیب کنه. سر از فردا شب اول قبر شروع میشه که شب اول قبر کدام سوال ها میشه؟ عذاب قبر. بسیار نه پیش از او که از شب اول قبر شروع کنیم مسئله تدفین شروع میشه ان شاء الله که چه رقم شما کفن کنیم و چه رقم جنازه. اما تو به مرور زمان پیش میریم در می افترس تمام مسائل میفهمین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.